سلام دوستان، فراز هستم و با یه برنامه دیگه از باید بدانیم با شما هستم. در این برنامه از باید بدانیم به بازیگرانی که درگیر بیماری MS شدند میپردازیم. اما قبل از هر چیز در این قسمت زیر همین ویدیو عضو کانال ما بشید و برای اطلاع از آخرین ویدیوهای ما روی زنگوله کلیک کنید. MS نام اختصاری نوعی بیماری التهابیه که بر سلول‌های عصبی مغز و نخاع تأثیر می‌ذاره و باعث اختلال در عملکرد بخش‌های مختلف بدن میشه. در میون هنرمندان مشهور ایرانی متأسفانه چند تن درگیر این بیماری شدند و سال‌هاست که با بیماری MS دست و پنجه نرم می‌کنند. عکس‌های جدیدی از آتنه فقیه نصیری بازیگر کشورمون منتشر شد و تغییر چهره محسوس او بعد از چند سال ابتلا به بیماری MS بهونه‌ای شد تا مروری بر بازیگران ایرانی که به بیماری MS مبتلا شدند داشته باشیم. پس با ما تا آخر این ویدیو همراه باشید. آتنه فقیه نصیری. آتنه فقیه نصیری زاده 23 آبان 1347 در تهران بازیگر ایرانی سینما بود. وی در رشته ی زبان اسپانیایی در دانشگاه آزاد تحصیل کرد. خانم فقیه نصیری با بازی در مجموعه ی خاله سارا و نیز مجموعه ی سبز به شهرت رسید. فریبرز عربنیا هنرپیشه ی ایرانی همسر سابق ایشون بود. این بازیگر کشورمون اولین بار در سال 94 زمانی که مشغول بازی در سریال شمدونی بود اولین علائم بیماریش ظهور کرد و با مراجعه به پزشک متوجه شد که به بیماری MS مبتلا است و بعد از یک سال تحت درمان قرار گرفت و این روزها حال بهتری داره. خانم فقیه نصیری بعد از چند سال دوری از دنیای بازیگری با نقشی در فیلم کوتاه عشق قرنطینه نمی شود ساخته ی ژینوس پدرام به دنیای بازیگری بازگشت. بهناز جعفری. بهناز جعفری در سال 1353 در تهران متولد شد. وی فارغ التحصیل رشته ادبیات نمایشی از دانشگاه آزاد اسلامی. اولین فیلم او که در نقش کوتاهی در آن حضور داشت، روسری آبی در سال 73 بود. او برای بازی کوتاهش در فیلم خانه‌ای روی آب، ساخته بهمن فرمانآرا از 20مین جشنواره فیلم فجر، سیمرغ بلورین بهترین بازیگر مکمل زن را گرفت. خانم جعفری سال 93 برای اولین بار با علائم اولیه بیماری MS در سیستم اعصاب و گردنش مواجه شد و افت شدید جسمانی و از دست دادن توان حرکتی باعث شد تا تحت نظر پزشکان قرار بگیره و خوشبختانه با بالا بردن اطلاعات و تکمیل روند درمان تونسته بیماری کنترل شده ای داشته باشه. بهناز جعفری با کنترل بیماری تونسته در فیلم و سریال های زیادی هم به ایفای نقش بپردازه. امیر مهدی ژوله. امیر مهدی ژوله زاده 27 مرداد 1358 در تهران فیلمنامه نویس، بازیگر و روزنامه نگار ایرانی. وی از نویسندگان مطرح سریال های طنز مهران مدیریه. این هنرمند کشورمون سال 94 بود که خبر از ابتلا به بیماری MSش رو داد و گفت که نزدیک به 10 ساله درگیر این بیماریه. او در برنامه خندوانه قرار بود به عنوان یک بیمار MSی موفق با او صحبت بشه، اما ترجیح داد که در قالب یک استنداپ کمدی به این موضوع اشاراتی داشته باشه. امیر مهدی ژوله هم خوشبختانه تونسته بر این بیماری غلبه کنه و به تازگی در فیلم‌های متعددی از جمله ملاقات با جادوگر به ایفای نقش پرداخته. او همچنین نویسندگی فیلم خوب بد جلف 3 رو هم به عهده داشته. ماندانا سوری. خانم ماندانا سوری در 5 شهریور ماه سال 1364 در شهر تهران زاده شد. وی تحصیلات تکمیلی خودش رو در رشته زبان انگلیسی به پایان رسوند. بعد از دانشگاه وارد عرصه بازیگری و تئاتر شد. او بعد از فعالیت‌های مختلف در تئاتر
با سریال قهوه تلخ ساخته ی مهران مدیری به دنیای تصویر وارد شد و به سرعت درخشید. داستان بیماری ماندانا سوری به سال 88 برمیگرده. در این سال برای اولین بار متوجه شد که به این بیماری دچار شده. اون هم درست سر صحنه فیلمبرداری. به گفته خودش خیلی تمایلی به رسانه‌ای شدن بیماریش نداشت. خانم سوری گفته الان 9 ساله که این مهمون ناخونده با من لحظه به لحظه همگام و همراهه، اما خوشحالم چون از وقتی اومد خیلی باعث شد آدم عاقل‌تر و عمیق‌تری بشم. فرق خوب و بد رو از هم تشخیص بدم و از اتفاق خوب لذت بیشتری ببرم و از کنار مسائل بی اهمیت ساده بگذرم و از همه مهمتر خودم رو عاشقانه دوست بدارم. سیاوش حکمت. سیاوش حکمت شعار، بازیگر فیلم بچه های بد، یکی دیگه از بازیگرانیه که به بیماری MS مبتلا شده. این بازیگر کشورمون از حدود سال 79 درگیر بیماری MS شده و این بیماری تأثیر زیادی روی اندام های حرکتی سیاوش حکمت گذاشت و همچنین باعث بستری شدن او در بیمارستان و خانه نشینی شد و سالهاست که این بازیگر جوان رو درگیر خودش کرده. نادر مشایخی. آقای نادر مشایخی موزیسین سرشناس کشورمون و فرزند زنده یاد جمشید مشایخی یکی دیگه از هنرمندانیه که به بیماری MS مبتلا شده. این هنرمند کشورمون سال 96 مهمان برنامه خندوانه شد و ورودش با عصا باعث تعجب رامبد جوان شد و این هنرمند کشورمون در این برنامه خبر ابتلاش به بیماری MS رو به مدت 35 سال داد. ابتلا به بیماری MS تغییرات زیادی در زندگی این موزیسین کشورمون ایجاد کرد و علت مبارزه با این بیماری رو علاقه ای که به موسیقی داشت عنوان کرد. با آرزوی سلامتی برای این بازیگران خوب کشورمون. دوستان عزیز، ممنونیم که با لایک کردن و گذاشتن کامنت از ما حمایت میکنید. اگر به برنامه های ما علاقه مندید میتونید در زیر همین ویدیو با سابسکرایب کردن عضو کانال ما بشید و با زدن زنگوله اولین نفر از ویدیوهای ما با خبر بشید. تا برنامه بعد، خدا نگهدارتون.